سلام مجدد. خب، با یه بخش دیگه از پایتون مقدماتی در خدمت شما هستم. تو این بخش میخوام برای شما توضیح بدم که ما برای نوشتن کدهامون توی پایتون به چه چیزهایی نیاز داریم. ما برای اینکه بتونیم پایتون رو اجرا بکنیم فقط دو تا چیز لازم داریم. یکی خود پایتون هست که بهش میگن مفسر، که در ادامه بیشتر براتون توضیح میدم در موردش، و یکی هم محیطی برای نوشتن کد هستش که بهش میگن ادیتور یا IDE. اول از همه باید پایتون رو روی ویندوز یا هر سیستم عاملی که استفاده میکنیم نصب کنیم و بعد میریم سراغ محیط کدنویسی که اون هم باید نصب بشه. خب، برای اینکه ما بتونیم پایتون رو نصب بکنیم باید وارد وبسایت رسمی پایتون بشیم که بهش میگن python.org. از منوی بالا وارد بخش دانلود میشیم و نسخه مخصوص ویندوز، حالا یا مک یا لینوکس یا هر سیستم عاملی که نیاز داریم رو دانلود میکنیم. وقتی که نصب کننده باز شد، مهمترین نکته اینه که حتما گزینه add Python to path رو فعال بکنیم. حواسمون باید حتما باشه اگر این تیک رو نزنیم پایتون روی سیستم عامل ما به درستی شناخته نمیشه و در ادامه توی مسیریابی به مشکل برمیخوره وقتی که داریم توی VS Code به طور مثال توی ترمینالش کار میکنیم. بعد که این تیک رو زدیم، البته تیک خودش خورده شده، بعد اینکه این تیک زده شد دکمه نکست رو میزنیم و اجازه میدیم که نصب کامل بشه و بعد از اون برای اینکه تست بکنیم ببینیم که آیا پایتون ما به درستی نصب شده یا نه، از داخل استارت میریم کامند پرامپت رو انتخاب میکنیم که بهش CMD میگن. شما داخل استارت میزنید CMD و ترمینال باز میشه. اونجا ما تایپ میکنیم پایتون داش ورژن. اگر نسخه پایتون رو دیدید نوشته شده پایتون، یعنی اینکه نصب با موفقیت انجام شده. به طور مثال نوشته پایتون چه ورژنی، مثلا 3 نقطه یا هر چیزی، که این رو من در انتهای ویدیو براتون دونه بدونه انجام میدم و شما میتونید اونها رو ببینید و دنبال بکنید و همون کاری رو که من انجام دادم به همون صورت کپی بکنید و انجام بدید. خب، توی این مرحله میخوام براتون توضیح بدم که ما چندین گزینه داریم برای نوشتن کدهامون، یعنی چندین محیط رو میتونیم انتخاب بکنیم. ساده ترینش نوتپد هست که همتون احتمالاً باهاش آشنایی دارید که در ویندوز میتونید از نوتپد استفاده بکنید، اون رو باز بکنید و کدهای پایتون داخلش بنویسید به همین سادگی. ولی اتفاقی که میفته اینه که این کدها رنگ بندی ندارن، خطاها رو نشون نمیدن. این میتونه فقط برای آشنایی اولی با نوشتن کدها به شما کمک بکنه که یک درک خیلی سطحی از کدنویسی پایتون داشته باشید، اما اصلا پیشنهاد نمیشه. ما همینطور نوتپد پلاس پلاس رو داریم که این گزینه هم رایگان هستش، توی ویندوز میتونید رو پیدا بکنید، رنگ بندی داره، سبکه و سریع، اما به اندازه کافی حرفه‌ای نیستش و اگر سیستم ضعیفی دارید یا میخواید خیلی ساده شروع بکنید میتونید با نوتپد پلاس پلاس شروع بکنید، اما باز هم پیشنهاد نمیشه به خاطر اینکه همچنان اینطور هستش که خطاها رو نشون نمیده. شما زمانی که پایتون رو نصب میکنید یک گزینه برای شما باز میشه به اسم IDLE که این همراه خود پایتون برای شما به صورت اتوماتیک وار نصب میشه. خیلی محیط ساده و مناسبی برای شروع داره، مخصوصا برای کسایی که هیچ تجربه‌ای ندارن. میتونید از این گزینه هم استفاده بکنید، ولی باز هم به نسبت گزینه بعدی که میخوام باش در موردش باهاتون صحبت بکنم خیلی حرفه‌ای نیستش. ببینید، بهترین گزینه‌ای که تمام برنامه‌نویسا، اکثر برنامه‌نویسا از اون استفاده میکنن VS Code هستش و ما هم قصد داریم توی این پکیجمون از VS Code استفاده بکنیم. نصبش رو بهتون آموزش میدیم و در انتها خودتون متوجه میشید که به نسبت گزینه هایی که قبلا در موردش صحبت کردم بسیار بسیار کاربردی هستش و بسیار توی سیو کردن زمان برای به ما کمک میکنه.
هم رایگان هستش، هم سریع، هم سبکه و یکی از محبوب ترین ادیتورهای برنامه نویسی هستش و بسیاری از افزونه ها رو داره که میتونه باز به ما کمک های زیادی بکنه که کم کم با این افزونه ها آشنا میشیم. خب ما الان اومدیم سرچ کردیم python.org و میریم داخل وبسایت و نگاه میکنیم ببینیم که چه گزینه هایی وجود داره. خب توی قسمت دانلود ها میگردیم و نگاه میکنیم ببینیم که چه سیستم عاملی رو میخوایم پایتون روش نصب بشه. خب از اونجایی که سیستم عامل من ویندوز هستش، من روی ویندوز کلیک میکنم و به من آخرین ورژن های موجود رو نشون میده. خب من میتونم از این قسمت آخرین ورژن هایی که وجود داره رو انتخاب بکنم. از قسمت استیبل ریلیز ها بهتره که انتخاب بکنیم. میتونیم پایتون اینستال منیجر رو بزنیم یا مستقیما ویندوز اینستالر رو انتخاب بکنیم. حالا من روی ویندوز اینستالر کلیک میکنم و میاد برای ما فایل مربوط به پایتون رو دانلود میکنه. به محضی که دانلودش تموم بشه خودش به ما پیغام میده. خب همونطور که میبینیم دانلود تکمیل شده و میتونیم با انتخاب این گزینه بریم داخل بخش دانلود ها و میبینید که آخرین ورژن پایتون ما هست 3.14.2. خب ما میتونیم خیلی راحت با دبل کلیک کردن روی این گزینه یه همچین پنجره‌ای برای ما باز میشه. همونطور که گفتم حتما مطمئن بشید که add python.exe to path رو گزینش رو فعال بکنید. از اونجایی که من این پایتون رو قبلا نصب کردم دیگه نمیخوام مجددا نصب بشه. شما میتونید با همین اینستال نا این گزینه، حالا من نو رو میزنم ولی شما اجازه بدید که این ادامه پیدا بکنه و نصبتون تکمیل بشه. خیلی خیلی ساده هستش.